سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک اکسپنشن جذاب از بازی هانیباز در خدمت شما هستم. اکسپنشن فال فلیور. این اکسپنشن در سال 2024 عرضه شده و طراح اون پال سالمن هست. همینطور تصویرسازی این اکسپنشن رو آنهایتسیک انجام داده. در لحظه‌ای که این ویدیو داره ضبط میشه امتیاز 8.1 رو داره و سختی 2.86 از 5. فصل پاییز شده و دیگه زنبورها نمیتونن گرده گل پیدا کنن. بنابراین به جای گرده گل منبع تغذیهشون رو به میوه‌ها و بعضا سبزیجات تغییر دادن. اونها به دنبال سبزیجات و میوه‌های پاییزی هستن تا اونها رو میل کنن و عسل خوشمزه‌ای رو تهیه کنن که بتونن به حیوانات جنگل بفروشن. بریم ببینیم داخل این باکس پاییزی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. بریم ببینیم در باکس اکسپنشن بازی هانیباز فال فلیورز چه آیتم هایی هست. من اول از همه باکس رو باز کنم شینکش رو، بعد خود باکس رو با شما اشتراک بذارم، وجوه مختلفش رو ببینیم که به چه صورت. خب هانیباز یکی از بازی بسیار زیباست که من خیلی دوست دارم بازیش رو. همونطور که میبینید نقشه روی باکس به این ترتیب هست. در بالا ما این نقش رو داریم، در کناره سمت چپ این نقش رو، در کناره سمت راست این نقش رو. صدای خیلی بدی هم داد، امیدوارم که اتفاقی اون تو نیفتاده باشه. و پایین باکس و پشت باکس که یک نمایی از چیدمان بازی هست. همونطور که میدونید بازی 1 تا 4 نفره است، 45 تا 90 دقیقه زمان لازم داره برای بازی و برای افراد بالای 10 سال مناسب هست. خب من باکس رو باز کنم. داخل باکس این نقش هست، چیزی شبیه خود بازی هانیباز و میرسیم به قطعات جذاب بازی. اینا رو بذاریم کنار فعلا. بریم سراغ دفترچه. این دفترچه یک بافت خیلی جذابی داره، چیزی شبیه بازی وینگسپن. یک بافت به نسبت درشتی داره و قطعات بازی، ستاپ ماژول های مختلف داره که شما میتونید ازشون استفاده کنید و بازی سولو. و خب بریم داخل رو هم بیاریم بیرون اینها رو. چه قطعات دیگه ای هست اینجا تا کم کم بررسی کنیم. داخل کف باکس هم همین قسمت هست. در کنار هم تبلیغات بازی های دیگری هست از همین ناشر. به زودی امیدوارم که این مرچنت آف دارک رود رو برای شما ریباکس بگیریم. بازی خیلی خیلی جذابی هست و منتظر یک اکسپنشن جدید هم براش باید باشیم. خب این ریفرنس کارت ها هست، یک برگه که تمام کارت ها روش اومده و یک ریفرنسی میده و همینطور در مورد توضیحات کارت های دیگه. بورد بازی هست. این بازی چند تا بورد داره، من یه خود خلوت کنم اینجوری که بتونم بورد رو به شما نشون بدم. گمانم اینه که این بورد جایگزین بورد اصلی میشه، برای اینکه چیزی که دارم میبینم نه این گمان اشتباهه، به خاطر اینکه آیتم هایی که اینجا هست با آیتم های اصلی بازی متفاوت. و در پشتم همین حالت رو داریم. جایی در مورد تعداد نفرات چیزی ننوشته، ولی این چیدمانی که اینجا هست و چیدمان پشت متفاوته، فقط روی A و B داریم اینجا. خب جنسش عیناً مشابه جنس خود بورد هانیباز هست، تفاوتی نمیکنه، کاملا با همون کیفیت با همون ترتیب هست که جنس بسیار خوبی هم هست. البته یک بورد کوچکی دیگه اینجا داریم که 2 رو هست. باز یک بورد دیگه اینجا هست که این رو مخصوص در واقع بازی 3 و 4 نفره هست و این سمت بازی 1 و 2 نفره. تعداد کارت ها متفاوته و خانه های دایره‌ای که در پایینش وجود داره. توکن های در واقع کاج که کرنسی یا پول بازی هست که این 50 تایی هست. من یکیش رو پانچ بکنم. کاردبورد خیلی ضخیمیه به نسبت و جنس خیلی خوبی داره. دقیقاً عین هانیباز 4 تا
پلیر اید در واقع توضیح چیدمان ها به نحوی در مورد هر کدوم از عملیاتی که میشه انجام داد و من این رو هم خوب بذار نزدیکتر کنم که شما راحت تر ببینید. خب و 3 تا پانچ بورد که این پانچ بوردها یک مقداری براقه، در حداقل این یه دونه‌ای که اینجا هست خیلی براق‌تر از همین کاردبوردی هست که این سمت هم نمیدونم در تصویر مشخص است. بله شاید اینجا بتونید تشخیص بدید که کاردبورد زیری اصولا براق‌تر. این کاردبورد در نسخه دیلاکس فویلد هست، یک سری در واقع فویل تحلیل رنگ روی اینها اومده که توی این نسخه اون رو ما نداریم. این نسخه ریتیل هست، نسخه معمولی هست. توکن ها خیلی ضخامت خوبی دارن و اینها هم در حقیقت تایل های 6 ضلعی ساده هستن. خب این هم از پشت اونها. یک سری در واقع خانه های کندو اضافه شده که شما میتونید توی چیدمانتون در بازی استفاده بکنید که همونطور که می‌بینید آیکون های جدیدی رو اضافه کرده به بازی. بعضی از آیکون ها آشنا هست برامون، در خود بازی هانیباز هم دیدیم، این آیکون، این آیکون و این آیکون. بقیه جدید هستند، در پشت هم همین حالت. و باز اینجا هم یک سری آیکون ها برامون آشنان و یک سری دیگه جدید هستن که حالا باید دید که در بازی به چه صورتیه. کیفیت کاملا شبیه بازی هانیباز هست، هیچ تفاوت خاصی نمیکنه. یک سری میوه و آیتم های جذاب داریم، کدو تنبل، گلابی و فکر میکنم سیب یا بله ظاهرا سیب که اینا خیلی بامزن، کاملا سفتن. بله یه حالت لاستیکی خیلی نرمی دارن ولی خیلی آیتم های جذابی هن. کدو تنبل، این هم گلابی ها. گلابی هم باز همونطوری هستن، لاستیکی هن، منتها لاستیکی خیلی سفته، یعنی خیلی سخت نیست. همونطور که میبینید صدایی از به هم خوردنشون تولید نمیشه. و کیسه آخر که بله مشخصا سیب هستن، سیب های قرمز خیلی جالب. خب اینا رو بذاریم کنار، بریم سراغ دسته کارت ها. ببینیم میشه از اینجا باز کرد یا باید از چاقو استفاده کنیم یا ترکیب هر دو. هانیباز از بازی های خیلی خیلی زیبا هست که در این حال گیم پلی بسیار جذابی هم داره. حتما پیشنهاد میکنم که اگر تا حالا تجربهش نکردید این بازی رو تجربه کنید. خب یک سری در واقع آیتم های جدید برای امتیازگیری وارد بازی شده که در انتهای بازی در واقع اگر که این آیتم ها رو تامین کرده باشید این امتیازات رو خواهید گرفت. یک سری دیگه اینجا هست که من فکر میکنم که اشتباه کردم. این کارت ها در طول بازی امتیازاتش در واقع گرفته میشه، به محض اینکه هر کدوم رو تامین کنید اون امتیاز رو میگیرید. در واقع اولین نفری که این نیاز رو برطرف کنه 20 امتیاز یا 20 در واقع سکه میگیره به نحوی، نفر دوم 10 تا و نفر سوم 5 تا. اینها مربوط میشه به سولو، کارت های سولو هست اینها. و نحوه امتیازگیری در حالت سولو. این هم توضیحاتی هست برای ایونت ها. و بریم سراغ کارت ها، بریم دسته‌بندیشون به چه صورتیه. یک سری این هست، مارکت و تا اینجا. خب این کارت های اوردری هستش که در واقع برای میوه ها هست، ترکیب در واقع آیتم هایی که در هانیباز هست و میوه هایی که اینجا داریم میبینیم، گرده های گل، عسل های مختلف و میوه هایی که در اینجا داریم. و خب بدیهیه که انتظار طراحی جذابی هم داشتیم که اینجا هم داریم، همون رو میبینیم.
همه کارت ها ترکیبی از آیتم های جدید و آیتم های قدیمی هست. این تعدادی که اینجا بود. این دوتا تو پشت روی یکی هست به اسم توست کارت و اینها همه توست ها هست که قاعدتا یک آیتم جدید هست که به بازی اضافه شده. هر کدومشون چیزی که من دارم میبینم فکر میکنم در انتهای بازی امتیازاتی رو میده به ازای پولی که داری، به ازای که کارگرهایی که در روی بورد هستند، به ازای اوردرهایی که در واقع جواب دادی بهشون و بقیه آیتم ها. خیلی طراحی جذابی داره واقعا. اگر رو بیارم نزدیکتر که شما بتونید ببینید، فوق‌العاده طراحی ها جالب هستن. خب یک سری کارت دیگه هم اینجا هست که به اسم مارکت فورج و ببینیم که این سمت چیه. فکر میکنم این مربوط به سولو باشه اگر اشتباه نکنم. در مورد اینها شک دارم که بعد این رو چک بکنم. کارت کیفیت شما تو گفتم و بقیه کامپوننت کاملا شبیه بازی اصلی هست، هیچ تفاوتی نداره. این هم از اکسپنشن بازی هانیباز. امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگر که نظری دارید، اگر تجربه در مورد بازی هانیباز دارید با ما به اشتراک بذارید در کامنت ها و خوب باشید.